عیب نداره. نه آبی بیا. سیامی خان کجا؟ خوبه. سیامی چی شده؟ متاسفانه خراب. اینجا 12 داره. خب. تو قشنگ توضیح میدن یه جوری که ساده میانه. دیگه ایرانی هایی که بله هست که این نقش رو در تخت این نقش رو میبینه. میشه یعنی احتمالاً داریوش قوچ داره اینجا داریم می‌بینیم. مغولستان دورترین مرز شرق یه نگهداری میشه. پس که باشید شما که این همیشه مجسمه Tayo. سانا داره این اذیت شدی؟ بس صابونه میخوردن. نه خوشی بود. آقا جعفری همش کار می‌کنه. خواهش میکنم. چیزی نه سند نمیگم. برای تیر خریدی؟ نه اون ارفان این کار همش کارت داره. چیلو هر شب تا اصلا نرگس شیرینه. دیدش تمیزه شیرینه. نرگس بخواه. دست درمه. یکم چه بخرم؟ نه دو سب کن تا بعد دو دقیقه بیام. آبی خوابوندم دیگه بردم. ارفان تو اذیت نرگس اذیت. خوابن رفته بودن مطب دندون پزشکی. بچه ها رفتن چی؟ اذیت شدی. بچه ها رفتن در کوچه بازی کنن. بیا دود خب بریم. بیزین اما بازار رفت پاسارگارد و دست خدا بیزین میخواست بیه گیزونی در دیگه. قربون داره
من نیفترم بیادم باشه آبی نفتهتون رو بخوای ازتون اب نداره نه آبی بیا اونجا اذیت میشه آبی نمیشه سند مواظبتشی کنه هست برای دست خدا خوش بگذارش دست خدا چون مواظب بشه بیت و حواس تو بوا بشه لباس بگیرم که من هم لباس بگیرم چطور چه دارم لباس بگیرم عجب بوی داره برای من میزیه برش کن Ne bu senin? güzel آرمی که وسط بشید سمیا و آرمان رو از قبل بیرون کنید نه سمیا و تنگه باقی بشید خانم سمیرا ببخشید ما شما رفتین عقبیه اون باید بمینه جلو دیگه رفتین عقب باید بمینه چه تو کن لباس تو خراب مکنی؟ بگیرم الان من ایرو مبارک کنم. چی باعث شد تمام هرچه بالا دین نجاتش با دنیا نه؟ ها؟ دنیا نه؟ دنیا نه؟ ها؟ یا یعنی دویدش. کمر بندش بیا. İçeride bir elçi dişten ağrım acır. Emun. Hayır ki. Bring. Usa bir monde bazı tane priori. Baba ne durum şu ne? Hala günlük taşıyor ama. Ha? سیاه میخوام تو شورم سیاه میخوام تو شورم خانوما مقدمتر اینا ایتون رو برنش هست بیدید ببرمون مرد زن نداره مرد زن خوشی فرقی نه اولی شما مقدم ترید دونه بابا پلیت میره بالا میده ایره بچه رو ما اومد باشه شما باشه باشه
الان ببین خرابی مال چند هزار سال پیش الان یه تاریخ شناسایی به نظام هم می‌بینه کاملا پیدا کنیم چه توضیح برسیم اون در خبرش Geçen sete vurdu, yesin şahane. درست میشته Ne? الان دور رای رای. بدون ملافی سیمون شاکرتیم. قربان شما سلام. چون نمیخوام دو تا خودتون بدید نگرفتی پایین. نه پایین نگرفتی. چرا نگرفتی؟ هیچ که نبود. خود باید رو پول دستگاه خودت میدید. هیچ که نبود. ما نمیدونستیم چه خبره. هر اماکنی که میدید خود باید رو پول دستگاه. یه نفرم پشت داره میاد. 3 نفریم. بله. اون رنجبری اومده. بعدش باشه. بیزنه. نه لباس چیز داره. ما لباس روی پوشیدیم لباس نه از گم چگاه گاه لباس محلی آورد شما دنیا رو خود یک باسایی باید دوزی بده باش فقط دست من چه خراب نیست فقط سیف میخوایم یه حقیقتش دقیقه مونده چه عظمتی کلن کار دست بدون هیچ تجهیزات درستی مثل الانه طبعا داخل اصلا آن منفجر بگو اصلا آنه میشه یه ذره منفجر بگو سه سرسد نری الان درست شد میگو سه کیلو نه باسن چی درست شده ولی تخریب چی شده متاسفانه خراب شد آنم دقیق کنم یه لحظه اینه بیشتر فوز کنم متوجه بود یا نه این داخل سگین چه عظمتی سگین مجوز گرفتیم مجوز ما حقیقتش هم ناگاه میخوام بریم اینجا 12 هکتاره خب خب بیش از 3000 نقشبندی است بله بله پسر خوشگلی داری ماشاءالله زنده باش بله زنده باشه سلامت باش راهنما با شما میاد خب. تو مسیر کلا با شما هست براتون توضیح میده خب هزینه داره هزینه چقدره 800 تومن مشکل نداره خانم باشه آقای ما حقیقتش رحمانی این همه از استان چهارمحال بله، اومدیم بله. یه چیزایی هم بس یاد بگیرن همین بله. بیننده هامو به خیلی هم عالی. چیزی حقیقتش بلاگیریم برای یوتیوب کار میکنیم ای بله آفرین گفتیم همه یه لطف کنید انشالله بچه‌ها همه سالم باشن. زنده باشید بزرگوارید این بله دختر بچه‌ها آره بقیه‌اش بسر حال شما خوب سلام ارائه دارم خدمت بزرگوارید راهنما می‌خواید بله. من در خدمتتون بزرگوارید سلامت باشید یه کجا بریم یه توی سایه بی زحمت وایسیم که شروع کنیم خدمتتون توضیح بینا
بیا میسایه بیا میسایه بیا میسایه بیا میسایه بیا تو سایه وایس. بیا برید زنده باشید. شما تو سایه وایس. یه دست من کلاه برم اذیت نمیشه. شما دو بچه‌ها تو سایه وایسین. آره حالا من باید یه جوری خیلی ساده آره نگاه کن مفصل باشه. آره یه جوری هم بگو میفهمن میگیرن. اون سیده یه کله دارم از من سوال پرس چرا خراب شده چرا اینجوری شده چرا اونجوری شده. آره من برات تو قشنگ توضیح میدم یه جوری که ساده میاد شما بفهمید هر جاش هم نفهمیدید بازم بپرسید مشکلی نداره. خب ببینید دوستان اولی که این مجموعه این کارهایی که من الان میخوام براتون توضیح بدم امروزه اسمش چیه؟ شما میگین چی اسمشو؟ تخت جمشید. آفرین. ولی نگاه کنید دوستان اسم تخت جمشید اسم واقعی اینجا نیست. اسم واقعی اینجا تو خطای میخی که بالای دروازه نوشته شده تا براتون تعریف تو اون خط میخی در واقع شاهان هخامنشی که اینجا رو ساختن داریوش خشایار تو این خط میخی میگه اسم اینجا شهری بود به نام شهر پارسه و یونانی ها میگفتن پرسپولیس یعنی شهر پارسی ها جایی که پارس ها زندگی. بله. پس اسم ایرانیش پارسه و اسم یونانیش پرسپولیس بوده. خب حالا وقتی که اسکندر مقدونی میاد تخت جمشید رو میگیره اینجا رو آتش میزنه خراب میکنه دیگه ایرانی هایی که بعدها می اومدن اینجا چون ایران حکومتش از بین رفته بوده ایرانی که این خطا رو نمیتونستن بکنن پس نمیدونستن اسم واقعی اینجا چی بوده. اومدن چیکار کردن؟ از کتاب شاهنامه فردوسی ایرانی‌ها چیکار کردن؟ اسم در آوردن. تو شاهنامه فردوسی میگه که ما در ایران شاهی داشتیم به نام جمشید شاه. جمشید جم. این جمشید شاه یه کاخهای خیلی عظیم و بزرگی میساخت و یه تختی داشت که خدمتکاراش این رو جابجا می‌کردن. خب وقتی مردم میان اینجا این دروازه‌های بلند اون ستون‌های 20 متری رو می‌بینن و بعد اون دروازه‌ای که اونجا می‌بینید که شاهی رو روی تخت شاهی نشسته 28 نفر تختش رو بلند. پس مردم میگن این جمشید شاه هست نه خدمتکار اینم کاخهای جمشید اسم اینجا میذارن تخت جمشید. پس اینجوری میشه که اسمش تخت جمشید همون اسم اصلیش پارسه. خب حالا این تخت جمشید چی شد که اومد اینجا قرار گرفت؟ داریوش هخامنشی که میشه داماد کوروش بله. تصمیم گرفت این پایتخت زیبا رو برای جشن‌های بهار و جشن نوروز بسازه. این ایرانی‌ها جشن‌های فراوانی داشتن که از همه مهمتر جشن نوروز بود. این خیلی پس اومدن یه پایتخت بسیار بزرگی اینجا ساختن برای جشن نوروزی که خب حالا داریوش اینجا شروع میکنه این سازه داریوش کار کردن پشت استوپن یکی از دروازه‌های یکی اسمش خاطرها برای مهمانی‌ها و جشن‌ها ساخته میشه. تچرا میشه منزل خود داریوش برای خانواده و زن و بچه داریوش ساخته میشه. خب داریوش این دوتا رو میسازه و از دنیا میره. پسرش خشایار شاه میشه. خشایار چیکار میکنه؟ میاد کار پدر رو ادامه میده. این دروازه رو این کاخ رو میسازه. اون پله‌ای که شما ازش اومدید بالا رو خشایار میسازه و کاخ ملکه تکمیل تر کرد. بله. خشایار هم از دنیا میره. اردشیر پسر خشایار میاد. باز اونم همینجوری تکمیل میشه. آره دقیقاً همینجوری تکمیل میشه تا زمانی که دیگه اسکندر اینجا رو آتش میزنه و اینجا نابود میشه. اینجا دیگه فراموش میشه دیگه یه کاخی بوده که از بین رفته بوده هیچ استفاده ای نمیشده تا کی تا تقریبا میرسیم 90 سال 100 سال پیش رضا شاه پهلوی میاد دستور میده یه تیم باستانشناسی از آمریکا میارن اول این قسمت ها رو خاک برداری میکنن بعد شروع میکنن به بازسازی کردن و بعد براش نگهبان میشه. یعنی اینجا 90 سال نگهبان داره و حفاظت میشه. قبلش نگهبان نداشت. بله این یادگاریه که اینجا میبینید چند تا شما که میبینید تاریخ‌ها شده قبل از رضا شاه اون قاجاری مثلا هست که اینجا نگهبان نداشته. جهانگردایی که هرچی اومد هیچ چیز برمی‌داشت خراب میشه. آره یه چیزی می‌بردن یه یادگاری هم می‌نوشتن و می‌رفتن. از دوره رضا شاه دیگه این نگهبان گذاشته و یادگاری ما نداره. خب دروازه‌ای که وارد می‌شده به این کاخ چه حیوان درشت داشته. الان هم دارید می‌بینید فقط سر داره. از روی آره فکر می‌کنید چیه بچه‌ها این حیوانات چی میتونه باشه؟ شیر. نه. چرا میگیم شیر نیست؟ شیر پنجه‌های تیز داره. اما این سوم داره. پس این گاو هست. گاو سوم داره. شیر پنجه داره. خب گاو نر در ایران باستان نشانی برکت. اینو به این طرف نوشته که به این دشت برکت.
خب چرا سر نداره؟ احتمال زیاد بچه‌ها زمانی که اسکندر مقدونی اینجا رو میگیره عمدن برای که بگه من ایرانی ها رو شکست دادم، این سر این دوتا مجسمه رو میشکنه و با خودش میبره و اینها به سر اینجا خب حالا ببینید از وارد فضای کاخ که میخوایم بشیم، اولین کاخ که مهمان‌های نوروزی میومدن تو این کاخ، یعنی مهمان‌ها مستقیم نمیرفتن به کاخ داریوش، اول میرفتن تو این کاخ صندلی‌های سنگی که پایین چهار طرف دیوار بوده اینها جایی بوده که مهمان‌ها چهار طرف این کاخ می‌نشستن، بعد از مهمان‌ها پذیرایی می‌کردن، مهمان‌ها لباس نو و مرتب می‌پوشیدن، بعد زمانی که شاه ایران اجازه میداد اینا می‌رفتن به حضور پادشاه. پس اینجا یک سالن انتظار بود که مهمان‌ها می‌نشستن تا اجازه براشون صادر بشه. بله، پس اینجا سالن انتظار. حالا فضای داخلش 4 تا ستون داشته، الان 3 تاش رو ما داریم می‌بینیم، یکیش افتاده فقط پایه داره. ستون‌ها چقدره؟ اینجا ستون 16 متر بلند. یعنی چی؟ اول ستون کارش چیه؟ ستون سقف داره. بله. پس شما وقتی که ستون می‌بینید یعنی یه زمانی سقف وجود داشته. شما الان تو منطقه خودتون فکر کنید هنوز خیلی جاها اینا رو سقف چوبی بله می‌بینید. بله درسته؟ بله. خب اینا هم همینه. سقف همه کاخ‌های تخت‌جمشید چوبی بوده. به خاطر اینکه چوب سبک بوده و راحت می‌تونستن اون بالا کار بدن. خب این سقف چوبی در آتشی که اسکندر می‌زنه میسوزه، از بین میره. این دیوارهای کوتاهی هم که چهار طرف داریم می‌بینید روش کاهگل هست. این کاهگل از دوره رضا شاه کشیده شده. زیر کاهگل خشت‌های دوره هخامنشی است. یعنی چی؟ یعنی دوره هخامنشی و دوره داریوش اینجا یک دیوار خشتی بوده دور چهار طرف این کاخ. این دیوار خشتی میومد بالا مثل این ستون میومد بالا، اون سقف چوبی رو نگه می‌داشت. خب سقف در آتش سوخت، دیوارها هم چون گلی و خشتی بود 2500 سال هی بارون خورده شسته شده، این اندازه کوتاه شده، ولی اینا یه روزی به اندازه این ستون بلند بوده. و ما الان چیزی که داریم می‌بینیم بیشتر قسمت‌های سنگی رو می‌بینیم، چون سنگ خیلی مقاوم بوده و تا حدود زیادی حفظ شده سنگ‌ها. این هم به این صورت. خب بریم یکم جلوتر سمت سایه اون طرفی. با بیا. haydi bia. Beni bir bana kavar arıyor. Baba da بختیاری هست. بله بختیاری خب من می‌دونم خیلی به هخامنشی علاقه دارم، خودشون رو از در واقع نوارگاه کوهش بله. شما باید خیلی خوب اینجا رو بشناسید. خب حالا فقط اینو بگم، اینجا 3 تا ستون گفتیم 16 متری داره. این ستون بازسازی شده. ببینید من یه لحظه برم اون نشون بدم که بچه‌ها بابا چند داره نوار. نگاه کنید بچه‌ها، این تاریخ سال 1348 یعنی تقریبا 60 سال پیش تو دوره پهلوی این ستون هم مثل اون ستون شکسته بوده، روی زمین ریخته بوده. باستانشناسای ایتالیایی میان اون قطعاتی که رو زمین ریخته رو جمع میکنن و این رو هم کامل میکنن، میره بالا. یه سری جاهاش هم که سنگش گم شده بوده خودشون سنگ جدید می‌کشن بهش اضافه کنن. اینجا ببینید این تاریخ مرمتش هست. این سنگ اصل هخامنشی 2500 سال پیش. این سنگی که اینجا خط داره جدید هست. از هر جا تو 2500 سال پیش این هر جا تو مجموعه سنگ دیدید که اینجا خط داره، این سنگ تعمیری و جدید هست. ولی ستون چهارم رو ما نمیتونیم تعمیر کنیم. چرا؟ میدونید دوستان ما این مجموعه تخت‌جمشید ثبت جهانی داره، یعنی ما زیر مجموعه سازمان یونسکو هستیم. سازمان یونسکو میگه قانونی داره، میگه اگر میخواید این ستون چهارم هم بازسازی کنید باید 70 دست، یعنی باید بیشتر سنگ‌هاش رو شما داشته باشید و یک کمی میتونید بهش اضافه کنید. خب این سنگ‌هاش زمانی که اینجا نگهبان نداشته، مردم از این روستاها و شهرهای اطراف اومدن سنگ‌های این ستون‌ها رو بردن با ساختمون ساختن. به خاطر همین سنگ‌هاش گم شده و ما امروز اینو نمیتونیم بازسازی کنیم. بفرمایید بریم تو سایه اون طرف. خب حالا یک کم بیا جلوتر بچه‌ها. بیا جلوتر. دو تا مجسمه داریم. اینا دیگه بچه‌ها شیر یا گاو نیست. ببینید آدم بالدار چیه؟ آره الان بهتون میگم اسمش رو امروزه بهش میگن لاماسو. این یه موجود خیالی، یعنی واقعی نیست. موجود خیالی که بدن گاو، بال و آب، سر و صورت انسان. بله. ببینید بدن گاو گفتیم در ایران باستان نماد برکت. بال و آب نشانی بلند پرواز آینده است. و سر انسان جایی که توش مغز هست، پس نماد فکر و اندیشه و تفکر هست. و این لاماسو ترکیب از این سه تا بوده که با چهره شاه گذاشته شده بوده.
حالا این دروازه‌ای که الان ما از اینش اومدیم این دروازه چرا؟ چون فرماندهان سپاه هخامنشی از این دروازه می اومدن بیرون، تو این خیابان رژه میرفتن تو این کاخ اونجایی که مخصوص نظامی‌ها و فرماندهان بود. هر کاخی جدا بود. اون کاخ اونجا می‌بینی و می‌بینی برای سپاهی‌ها بود. پس از اینجا نظامی‌ها رژه میرفتن و میرفتن به سمت کاخی که مخصوص گارد جاویدان و نظامی‌ها ساخته شده. از این سمت بریم که هم مسیر اون کوتاه‌تر بشه. سلام. امکانش هست باتون هم مسیر بشیم یا بفرمایید. ببخشید مشکل نداره. شهرونده ما در خدمتیم. متشکرم. آره سوالم خلاصه باشه. این دیوارا فقط ببینید. اینجا خشت داریم. اون خشتی که زیر دیوار هست خشتی است که از 2500 سال پیش مونده هخامنشی است. یعنی شما هر جا تو محوطه دیوار گلی که می‌بینید این دیوار گفتیم گلی از دوره رضا شاه است. زیرش خشت هخامنشی که ما بهش میگیم خشت خام فشرده. یعنی این خشت اول که به صورت خام استفاده شده توی کوره پخته نشده و بعد اینکه قالب نداره، مثل آجر قالب نداره. چیکار می‌بودن 4 طرف این دیوار رو با تخته‌های چوبی بلند می‌بستن مثل بتون ریزی و شناجی که امروز می‌ریزن. بعد آب و آهک و کاه و اینا رو مخلوط می‌کردن، می‌ریختن توی و می‌کوبیدنش. تو چند مرحله می‌کوبیدن مثل بتون سفت می‌شد، مثل سیمان سفت می‌شد. بعد چوب‌هاشو برمی‌داشتن. این همینجوری 2500 سال دوام آورده و عمر کرده و به صورت نپخته هم استفاده شده. اینجا در اصل کف کوه بوده که به دستور داریوش تراشیده شده و صاف شده. یا به دوستان اینجا سنگ دستشوی انسان نیست، دامنه اصلی کوه هست. یعنی این کوهی که ما بهش می‌خوریم یه زمانی دامنه شیبدارش تا اول گله‌ها ادامه داشته که اول کاخ‌ها رو بسازه به سنگ تراشه میگه این فضای دامنه رو برای من صاف کن. اینجا رو میتونن صاف میکنن و بعد که اینجا صاف میکنن چیکار میکنن؟ یه کانال آب و فاضلاب هم میکنن. این کانالی که اینجا قسمتش رو میبینید که اینجا توی جلومون هست 4 کیلومتر بودن کانال هست که اون زمان هخامنشی رو تراشیدن، بیشتر زیر کاخ‌ها میره، آب بارون و فاضلاب رو با اینها خارج میکردن از مجموعه و میبردن تو دشت جنوبی تخت جمشید که اینجا سیلابی ایجاد نشه. الان یه لحظه بیاد ببینید جای تیشه هاشون رو هنوز داریم میبینید که اینها رو با قلم و تیشه ببینید هنوز با قلم و تیشه هایی که سنگ‌تراش‌های هخامنشی این کانال رو توی گل کوه تراشیدن و این کانال آب بارونه. همین الان هم که قرن 21 هست ما آب بارون رو توی زمستون با این کانال ها خارج میکنیم. کانال جدید ما نه. و یه نکته دیگه این سنگ چیه؟ این بزرگترین و سنگین‌ترین سنگ تخت جمشید هست. خود این سنگ تقریبا 150 تا 160 تن وزن داشته و جالب اینه که بدونید این سنگ رو از اون کوه روبرو از معدن مجدآباد از 30 کیلومتری هم کردن آوردن اینجا با تخته‌های چوبی بزرگ، تنه‌های درخت که زیر این می‌ذاشتن و با حیوانات بارکش این رو می‌کشیدن می‌آوردن اینجا قرار می‌دادن. داخلش کلاً خالیه دوستان، توشو تراشیدن خالی کردن. ما بهش میگیم حوض سنگی. یه سوراخ داره و روی این کانال قرار می‌گیره که آبش رو با این کانال‌ها می‌تونستن جابجا کنن. حالا کارش چی بوده؟ احتمال زیاد این جایی که الان ما ایستادیم ببینید اینجا یک حیات و فضای بازه. گفتیم هر جایی که سقف داشته ستون هم باید باشه. اینجا ستون ما نمی‌بینیم، پس اینجا یک حیات و فضای باز بوده که من به شخصه حدسم اینه که اینجا یه لایه خاک روی احتمالاً می‌ریختن و با آب این حوض و با این کانال‌ها اینجا رو گلکاری می‌کردن که بین این کاخ و بین کاخ داریوش یه فضای سبز و گلکاری و زیبایی رو داشته باشن. دقیقاً میتونه کاربرد این حوض دیگه الان خانم هم اونجا که یه سال پرسید گفت اینا این سنگ‌ها چطور جابجا میشن؟ ببینید دوستان الان همین سنگ تو جابجا شده. این نگاه کنید تنها راهش اینه که 100% با الوارهای چوبی و تنه‌های درخت که زیرش گذاشتن کشیدن. ولی برای بالا بردن تکنیک چی داشتن؟ جرثقیل داشتن. جرثقیل‌های دستی مثل جرثقیلی که الان شما ماشین یدک می‌کنید، ماشین تعمیر می‌کنید. بله من الان عکسش یه لحظه باید مطمئن بشید. یه عکس بهتون نشون بدم که ببینید قرقره‌های فلزی داشتن ما تو موزه تخت جمشید داریم الان. بله قرقره‌هایی که از جنس مفرط هست، یه آلیاژ بسیار محکم. یه چیه؟ دیگه تشنمه. آب سرکن الان میریم آب سرکن. یه لحظه از این آب بخوام بهش بدم. نه اونجا. بریم آب سرکن آب خیلی بریم. الان میریم همون برای یه دقیقه طاقت. اینجا فقط این عکس رو ببینیم می‌بینید این قرقره‌های جرثقیل‌هاشون سایزای کوچیک و بزرگ داره. می‌خواید نگاه کنید؟ خب آره حالا نه اونجا بریم الان آب سرکن. این قرقره‌های فلزیشونه که اینا رو به صورت ترکیبی استفاده می‌کردن، قدرت رو می‌بردن بالا
این ستون رو که می‌خواستن اول این ستون تا بره بالا 10-12 تکه رو هم چیده می‌شده. بعد دور تا دورش داربست می‌زدن با قرقر جرس اینو ذره ذره می‌بردن بالا، از اون بالا بعد روی کار می‌تراشیدن به سمت پایین، اینا رو شکل می‌دادن و میومدن. برای بالا بردن فقط قرقر و جرثقیل داشتن. حالا تو اون کاخ روبرو بهتون نشون میدم که این کلمه این ستون‌ها رو کامل نمی‌کردن، دورشون یک برآمدگی‌هایی داشت که تناپیچ می‌کردن، با قرقر و جرثقیل می‌بردن بالا. وقتی که ارتفاع کامل می‌شد روی کار اینو می‌تراشیدن و نقش می‌دادن. شما بفرمایید اگه سوالی می‌تونید ببینید که این کار دسته که صاف شده. برید کنار آب ترتون بچه‌ها یه آبی بخورن بقیه توضیحات رو زیر سر سید نگوشت در جلسه که دیوار یکم به جلوتر میخوام هم زودتر بریم که چیز کنیم. ببینید این پله اورجینال هخامنشی، سنگ اورجینال هخامنشی. حالا تو چوب نیست بهتر می‌بینید. ارتفاع پله اینجا شده 8 سانتی متر. توی ورودی که اومدید 10 سانتی و اینجا شده 8 سانتی متر. یعنی الان یه کوچولو رو اگه شما بذارید راحت از این پله میره بالا بدون که خسته بشه. اینقدر استاندارد ساخته شده برای اینکه پادشاهانی که می‌اومدن اینجا اکثرا پیر بودن، لباسای بلندی می‌پوشیدن یا خانم‌هایی که همراهشون بودن، اینکه راحت تو پله‌ها برن اینا رو به اصطلاح 8 سانتی و 10 سانتی می‌گرفتن که فشار به زانو و کمرشون نیاد. من رحمانی هستم. این دیواره سنگی که روبرو می‌بینید اصل هخامنشی است. 2500 سال پیش کار شده، حتی تعمیر و مرمت هم روی دیوار نشده. اورجینال دست نخورده. حالا ببینید دوستان این دو تا سنگ که با هم قرار گرفته یا این سنگ کنار همه، ببینید بین سنگ شما اصلا سیمان و ملات رو نمی‌بینید. خب ما بهش میگیم معماری خشکچینی. این کاری بود که تکنیکی بود که هخامنشی‌ها ابداع کردن برای اینکه سنگ‌ها مدت طولانی دوام بیاره. ببینید ما بعد از هخامنشیان دو تا امپراتوری بزرگ دیگه داریم، ساسانی و اشکانی، اما شما امروز کاخ‌های زیادشون نمی‌بینید. چرا؟ چون این تکنیک رو نداشتن. اونا اومدن از سنگ‌های کوچک، سنگ قلبه و گچ استفاده کردن. خب عمر گچ خیلی کوتاهه، سریع از بین رفت. اما اینها هخامنشیان اومدن چیکار کردن؟ چون می‌خواستن اینجا ماندگار بشه و هزاران سال عمر کنه، اومدن پیش خودشون گفتن اگر ما بخوایم برای بین این دو تا سنگ اینجا یه لایه سیمان کار کنیم، اول که زیبایی کار از بین میره و دوم اینکه اون سیمان که 100 سال 200 سال بعد خورده میشه از بین میره، بعد این سنگ‌ها میافتن حرکت میکنن، پس بهتر سیمان نذاریم حذفش کنیم. اومدن با خشکچینی رو چیدن با چند تا تکنیک ساده. یه تکنیک اولیه چیه؟ اینه که هخامنشیان از سنگ‌های بسیار بزرگ و سنگین استفاده کردن. این سنگ از این درز تا این درز و حدود 3 متر هم میره داخل، عمق داره. حدود 70 تن 80 تن وزن این سنگ هست. پس سنگی که به این راحتی که دو سر هست، دو تا کرده داره. اون برای عقاب دو سر رو که خیابون سپاهیان داریم می‌بینیشون. حالا گاو دو سر داریم، انسان دو سر هم داریم. این به چرا خیلی عقاب دو سر، شیر دو سر، دو سر و انسان دو سر. برای دو سر ساخته میشد، وزن هر کنیش حدود 15 تا 20 تا وزن داره که اینها کجا استفاده میشه؟ ما به 20 سرستان هخامنشی اینا رو با قرقر و جرثقیل ذره می‌کشیدن بالا، این جای ستون دقیقاً قرار می‌دادن زیر سقف، یعنی سقف رو این سرها قرار می‌دادن. چرا دو سر بود؟ به خاطر اینکه هم زیبا باشه، هم که توازن برقرار باشه، همین که فضای خالی که روی کمر و روی دو تا سر هست یا از این بهتر کنیم توی کمر عقاب بین دو تا سر یک شکاف خالی. این شکاف خالی روی کمر جایی که اینها تیرهای چوبی خیلی ضخیم بهش میگفتن شاهتیر. شاهتیر هم مثل چیراهن بود. شاهتیر رو از روی کمر عبور می‌دادن و وسط دو تا سر سقف گذاشتن رو شاهتیر. این چون دو سر بود دیگه شاهتیر لغو نمی‌خورد و سقف ثابت اینجا می‌موند. پس اینا میشه کار چیز حمال که به این صورت ساخته شده. شیر بسیار زیبا از روبرو حالت لبخند داره، ولی از تحریک نگاهش کنید حالت تشبیه قرمش بسیار زیبا.
خب بریم جلوتر. بفرمایید. حتی این نه خسته نیست. خب اینجا دوستان نقشه‌های زیبایی داریم. چرا این سقف رو گذاشتن؟ این سقف تو دوره ریاست جمهوری رفسنجانی 30-35 سال پیش گذاشته شد. چرا؟ این نقش‌ها دوره رضا شاه زیر خاک اومد بیرون 90 ساله. چون نقش‌ها خیلی سالم بود دیگه گفتن آب بارون روی اینها اثر نکنه، اینا به خاطر اینا سقف گذاشتن. خب حالا اینجا چند تا نکته خیلی ظریف داره که می‌خوام خدمتتون بگم. یه گل‌های 12 برگ اینجا داریم. این گل‌های 12 برگ که ما بهش میگیم گل نیلوفر آبی، یونانیان گفتن گل لوتوس. گل لوتوس یا نیلوفر در ایران باستان نماد صلح، دوستی و برادری بوده. هر جا بریم جلو نگاه کنیم در دست شاهان و شاهزادگان این گل لوتوس دیده میشه. و اینجا یه منگنه بوده که بهش میگیم منگنه بس دوچلچله‌ای، منگنه سربی. گفتیم تو لبه پله‌ها چون پشتش خب پله پشتش خالی هست، این برم خالی، ممکنه این سنگ حرکت کنه. میومدن دو تا سنگ کنار هم رو سوراخ می‌کردن، به فلزی مثل سرب رو آب می‌کردن، ذوب می‌کردن، می‌ریختن تو این، وقتی سرد می‌شد یک منگنه فلزی. الان حالا این چون سرب بوده این بهش نظاره شده. چون سرب بوده تو دوره قاجار اینا رو سربازای قاجار می‌بردن باهاشون گلوله تفنگ می‌ساختن. یه دونه اصلش رو الان بهتون نشون میدم. ببینید این موقعی که سالم بوده این شکلی بوده. ببینید این یه منگنه اورجینال سربی است. این به این صورت. این منگنه اصلی بوده که غارت شده. شما ببینید این منگنه اورجینال هفت‌آمدش که بعد غارت شده. خب حالا به این صورت. میایم اینجا درختی داریم که مثل درخت سرو هست ولی توش اگه نگاه کنید دانه‌های کاج رو هم می‌بینید. هم کاج هم سروه. ترکیبی است. این نماد هست. سرو نماد ایستادگی، کاج نماد سربلندی سرسبزی در دوره سال. اما دوستان اینجا یه نقش خیلی زیبا داریم. یه جوری تا این نقش رو براتون توضیح بدیم. این نقش بچه‌ها اینقدر مهم هست که این نقش رو در تخت جمشید 26 بار تکرارش کردن. هر چی رو می‌بینیم جلو تو پله‌ها این نقش رو می‌بینیمش. ما بهش میگیم شیر گاوشکن. شیر گاوشکن شما احتمالاً الان تا نگاهش کنید فکر می‌کنید صحنه شکار هست. فکر می‌کنید شیر گاو رو شکار ولی نیست. چرا تو برنامه حیات وحش اگه تو تلویزیون داشتید شیر زمانی که با حیوان رو بکنه زیر گلوش می‌کنه و نکته دوم اگر از نزدیک بکنید شیر پنجه‌های تیزش رو تو بدن فرو نکرده. پس احتمالاً هدف شکار نیست. اینجا چیه؟ یک نماد هست در فرهنگ هخامنشیان که مزداپرست بودن، خدای یکتای رو اهورامزدا رو می‌پرستیدن. در مزداپرستی شیر نمادی است از برج اسد و آغاز فصل گرما. پس سور نمادی است، انقطاب نمادی است از برج سور و فصل سرما و زمستان. خب اینجا میگه که برج اسد بر برج سور داره غلبه میکنه، یعنی بهار و گرما داره یواش یواش میاد و زمستان داره خارج میشه. یعنی زمانی که بهار میاد و زمستان میره میشه چی؟ میشه نوروز. پس شیر گاوشکن نماد نوروز و جشن‌های نوروزی است. و تخت جمشید من اول توضیح گفتم پایتخت نوروزی هخامنشیان. پس این رو به عنوان نماد نوروز 26 بار همه جا تکرارش کردن. غلبه بهار بعد زمستان رو نشون. خب یه خط میخی اینجا داریم از پایین. خط میخی رو ببینید این خط میخی زمان داریوش ساخته شده داشت. خط میخی 36 تا حرف داره دوستان و مثل انگلیسی از چپ به راست نوشته میشه و خونده میشه. این خط میخی چی میگه؟ اولش خدای بزرگ اهورامزدا رو ستایش میکنه، میگه خدای بزرگ از اهورامزدا که زمین و آسمان و مردم رو آفرید و شاهی داره به آفرید. آخرش هم میگه اهورامزدا هر آنچه که من و پدرانم ساختیم را انشاءالله حفظ کنه. و قسمت وسطش میگه من خشایار پسر داریوش شاه این پلکان را به کاخ پدرم داریوش اضافه کردم. یعنی چی؟ یعنی احتمالاً داریوش داشته این کاخ رو میساخته، قبل از این پلکان رو کامل کنه از دنیا رفته و بعد پسرش اومده این پله رو کامل کرده و کاخ پدرش رو تکمیل کرده. خشایار شاه پسر داریوش این رو کامل کرد. خب میام اینجا دیگه خودتون با لباس‌های شما اینجا دیده میشه. این لباس‌هایی است که حالا مادها و امروزه شاید خیلی شبیه لباس‌های بختیار کلاهبردار شبیه شده است. قسمت بالا افرادی که خدمتکار بود دربار هستن، بهش میگن مهتران شاهی. اینا دارن عرابه شاه و ولیعهد، اسب‌های زیبای شاه و سلطنتی. اون شخص رو ببینید صندلی زیبایی روی دوشش گذاشته، ببینید
این صندلی شاهی است که روی دوشش داره هم میکنه و 3-4 نفر جلو قالیچه هایی رو زیر بغلشون گذاشتن. میدونید که دارن اینها رو میبرن احتمالاً توی کاخ آپادان که محل جشن ها بوده اینها رو فرش کنن، صندلی شاهی رو بذارن که از مهمانای نوروزی چیکار کنن؟ استقبال کنن. حالا بیاین اینجا شاهزادگان بزرگ ایران هستن که میدونیم خب کوروش کبیر، خب اون چیزی که میگن مادرش از مادها بود ماندانا و پدرش شاه پارس بود، یعنی بین این دو تا قوم اومد این دو تا قوم رو با هم متحد کرد. اونی که کلاه شیاردار لباس چیندار بلند تا ساق پا داره شاهزاده پارس و اینی که کلاه گرد داره مثل کلاه نمدی لرها و یک شنلی روی دوشش انداخته میتونه یک شاهزاده ماد باشه. میخواد اینا رو یک در میون گذاشته که بگه اینا با هم متحدن، خیلی هم با هم صمیمی هستن. ببین یه جا دست هم رو گرفتن، یه جا دست روی شونه هم گیرشن، یکی برگشته با اون داره تعریف میکنه، خیلی دوستانه و صمیمانه دارن میرن به سمت آپادانا که جشن‌های نوروزی رو برگزار کنن. یه چیز خیلی زیبا اینجا من بهتون نشون بدم جزئیاتش هست. ببینید این لباس ما دستبند، سیک کمربند، ناخن‌ها همه خیلی زیبا در آورده. یه دستبند داره که 2 تا سر قوچ داره، می‌بینیدش؟ حالا این دستبنده الان دقیقاً اینه. اینو ما پیداش کردیم در موزه تهران هست. ببینید همین دستبندی که الان در دست ایشون هست، یه دستبند طلا با 2 تا سر قوچ، می‌بینیدش؟ همین دستبند آره. دست او سرباز. آره دقیقاً همینه که 2 تا سر قوچ داره اینجا داریم می‌بینیم. خب بریم جلو. اینجا دیگه نقشا فرق می‌کنه. اومده تو سرانی فرماندهان عالی مقام و فرماندهان نردبان هخامنشی رو گذاشته. فرماندهان گارد جاودان رو اینجا گذاشته توشون. صورت‌ها مشکی شده. چرا؟ چون در 20 سال پیش این تنابا نبود، مردم زیاد به اینا نزدیک شدن، دست کشیدن مشکی شده. اما این سنگ گرانیت سیاه هست دوستان، یعنی در اصل در دوره خود هخامنشیان تمام این نقش‌ها از بالا تا پایین اینجوری مشکی می‌شده، سه‌رنگ می‌شده و می‌درخشید. همه اینا شما همینجا اگه زیاد دست کشید ببینید مردم دست کشیدن باید داریم مشکی هر که این دست کشید کامش کنی مشکی میشه، چون جنس سنگ گرانیت مشکیست. ولی این 2500 سال که باد و بارون و آفتاب خورده و این رو برگرد این اورجینالش اینجوری مشکی درخشان. بفرمایید بیاید بالا از پله‌ها. این صحنه در همینجا اتفاق میفته. همینجا گفتیم اونجا برای سلام. خب ما از پله اومدیم بالا دیدیم که پله باز اینجا 8 سانتی خیلی کوتاه و راحت هست. یه بالاتر که اذیت نشه که پله باید. خب از پله میایم بالا، یک کاخ زیبای بزرگی اولین کاخی است که داریوش در تخت نقشه می‌سازد. 72 تا ستون داشته، هر ستون 20 متر و تاج بالای خودش در واقع یک نمایشگاه انسانی است. کاخ‌های سختی خب 72 تا ستون داشته، ما الان 14 تا شده. بقیه بر اثر جنگ‌ها و زلزله اونها ریخته و پایه‌هاشون رو مخرب کرده. اینجا دوستان مثل یک ورزشگاه بزرگ بوده. باستانشناسان میگن این کاخ که 12,000 متر مربع فضا داره میتونسته حدود 6,000 مهمان مثل یک ورزشگاه بزرگ سرپوشیده بود. خب مهمان‌ها اون مهمان‌ها که الان سمت راست می‌رفتن از این پله‌ها میومدن بالا و میرفتن در وسط این کاخ جایی بود که داریوش تخت میزد، تالار شاهی داشت. اونجا مهمان‌ها گروه میرفتن حضورشون عرض ادب می‌کردن، هدایای نوروزی رو بهشون می‌دادن و جشن‌های نوروزی رو آغاز می‌کردن. پس در این کاخ که شاه‌ها ملت‌ها و پادشاهان دیگر دیدار می‌کردن. این به این صورت. حالا گفتیم داریوش اینجا این کاخ بسیار بزرگ 12,000 متری رو ساخت برای مهمانان نوروزی و اون گوشه داریوش اومد اونجا یه کاخ کوچکتری که فقط 1000 در زمان پسر داریوش اسمش اینجا انجام شده، ولی در زمان پسر اون کاخ متأسفانه اون در اساس برای خانواده خودش اینجا مهمانان برای زن و بچه
خودش. حالا چرا اینقدر دروازه سنگی داره؟ جایی که میخواد بشه منزل شخصی باید چیزی داشته باشه، اتاق داشته باشه، آشپزخونه و حمام داشته باشه. پس اونجا یه تعداد زیاد اتاق داشته و این دروازه های سنگی که می‌بینید همینش چارچوب در این اتاق می‌دن. شما این چارچوب فلزی می‌ذارید، اینا سنگی می‌ذاشتن. پس هر کدوم از این چارچوب‌ها به یه اتاق می‌رسیده. اونجا یه تعداد زیاد اتاق داشته و ما فقط چارچوب‌های سنگیشون رو الان اونجا داریم. به این صورت. بریم این نقش‌ها خیلی مهمه. 5 دقیقه سوال یا چیزی هست؟ درباره با آتش شیرین تخمین حساسی خشبی این تلفن رو میگیم تلفن خودشون میگیم 28 تا ساتراپی. حالا برای هر ایالت یک فرمانداری هم تعیین کرد. این 28 تا فرماندار با مردمشون برای جشن نوروز می‌آمدن اینجا و هدایا یا برای شاه ایران می‌آوردن. ما بهشون یه هدیه آوردیم. خب ببینید دوستان، از این درخت تا این درخت فاصله بین دو درخت میشه یک ایالت یا یک ملت. نفر اول تو هر گروه، این شخص اول یک شاهزاده ایرانی هست. ببینید این که گوشواره، گردنبند و عصا داره یعنی شاهزاده است. این به این شاهزاده ایرانی به عنوان راهنما دست فرماندار این ایالت رو میگیره. پس نفر دوم میشه فرماندار یک ایالت، راهنما و یک فرماندار و بعد نمایندگان اون کشور. خب گروه اول کیا هستن؟ متحد اصلی ارکانش خب پس اینا رو بودن گروه اول گذاشتن. مادها از غرب ایران می‌آمدن برای ما گلدان طلا، ظروف طلا، خنجر مادی، بازوبند طلا که شاهان رو بازوهاشون می‌بستن، پارچه، شنل و شلوار دیواردار که مخصوص سوارکاری بود و بیشتر مادها می‌داشت. اینا هدایایی است که برای شاه ایران آوردن. اینا مالیات نیست، هدیه است. هدیه‌ای که به عنوان نوروز مالیات رو فقط به صورت سکه طلا می‌دن. خب میام گروه دوم. آره از این درخت تا این درخت باز میشه گروه دوم. اینا کیا هستن؟ جایی که امروز میگیم خوزستان، منطقه خوزستان، عرب خوزستان، بهشون میگیم خوزی‌ها. جنوب غرب ایران بودن. برای ما کمان، خنجر، یک شیر ماده با دو تا چوب شیرشون رو عنوان هدیه بهش دادن. ببین شیر ماده و دو تا چوب شیر که تو بغل بوده است. اینو هدایایی است که الان مطرح. ببین هر کسی در کشور بیشتر سرزمینش هر هدیه‌ای بده، حالا حیوان، پارچه، ظرف، سوغاتی داشته میومده مخصوصش. هر کسی که مطرح هر چیزی باشه میآورد، اجباری نبود. اینجا از کشور ارمنستان ارمنی ها رو داریم. ارمنی ها یک اسب زیبای ارمنی که یال دومش رو بافتن، یه گلدان طلای بسیار زیبا با دسته عقاب رو برای آورده. این گلدان دقیقاً از جنس طلا به همین سایز و به همین شکل پیدا شده، الان در موزه مجارستان نگهداری میشه. میاد اینجا از شمال ترکیه، اینا از شمال ترکیه و اونا از غرب ترکیه، جایی که امروز میگیم سواره آنتالیا. خب برای ما ترک‌ها چی آوردن؟ گلدان‌های طلا، ظروف طلا، بازوبندهای طلا و یه اراضی که دو تا اسب زیبا. بابلی‌ها رو داریم. بابل میشه کجا؟ امروز جنوب عراق، تقریباً جایی که اسمش بصره. بابلی‌ها برای ما ظروف، یک شالنجه میشن و یک کلاه کماندار رو هراتی‌ها و رخجی‌ها از افغانستان یا از شرق ایران برای ما ظروف، شتر و این یکی ببینید یک پوست شیر یا پلنگ روی دوشش گذاشته و برای ما پوست شیر رو آورده. می‌بینید پنجاه و دومش رو؟ بله. پنجاهاش در دست اون آقا هست. خب میایم اینجا. بیاید جلوتر که بشنوید آشوری‌ها رو داریم. آشوری‌ها میشن کردهای شمال عراق، کردستان عراق. آشوری‌ها برای ما ظروف طلا، پوست سمو، پارچه و یه جفت پارچه کیهی وحشی رو می‌آورد که بسیار زیبا طراحی شده اینجا. بفرمایید اینجا یه قومی رو داریم. ببینید مثل رومی‌ها و یونانی‌ها لباس پوشیدن. ایالتی بود به نام ایرانیه که منظورش این کشور قبرس. ما یونانی بودن. سه شهروند ایران شده بودن. ما سالانه مالیات می‌دادن. ظروف رو میارن، پارچه‌های تار شده رو میارن و کلاف‌های نکرد میشن. سکاهای شمال شهر، جایی که امروزش میگه ازبکستان. ازبکستان هم بودن که در جنگ البته خونشی کردن، کشتن، ولی بعد اومدن باز این سلطه برای ما اسب و بازوبند، شنل و پارچه و اینها رو آوردن. میان جلوتر از شمال شرق ایران، جایی که میگه شمال مشهد، خراسان، گلستان،
از شمال شرق ایران اینا برای ما پارتی ها ظروف طلا و یک شتر دو کوهان می‌گیرن. از این مثلا شاید 100 تا شتر رو یه دونش رو فقط کشیدن. بلخی ها به قندهانیانی از مرکز افغانستان انتخاب بود. برای ما شتر، گاو و نیزه و سپر رو به عنوان هدیه دارن می‌گیرن. از هندوستان امروزی از شرق ایران هندی‌ها برای ما فلفل و ادویه‌جات هند رو می‌گیرن. یک قاطر و یک جفت تبر طلا رو می‌گیرن. سکاهای شرقی اینا میشن نزدیک به چین و مغولستان، دورترین مرز شرق ایران که میشه قرقیزستان. از اونجا برای ما خنجر، بازوان، تبر و اسب میارن و اینجا از مرکز ایران جایی که امروزه بهش میگیم اصفهان، یزد، کاشان و نطنز، از اونجا طبس برای ما از مرکز ایران باز پارچه و اسب اینها رو میارن. پارچه از شرق اروپا جایی که بهش میگیم مجارستان، یوگسلاوی، لهستان برای ما اروپایی‌ها نیزه و سپر و اسب رو میارن. این یه عبای بلند عرب هست. عربای کجا؟ جایی که امروز میگیم فلسطین، لبنان، اردن، اسرائیل. از اونجا عربا برای ما پارچه و شتر تک‌کوهان رو میارن. اینا سیستان و بلوچستان هستن، زرنگیان سیستانی‌ها نیزه و سپر گاو میارن و اینکه قدیمی ترین فرش جهان که امروزه به نام فرش پازیریک شناخته میشه و در موزه روسیه هست، اینا 2500 سال پیش کار کردن و داریوش و شاه ایران دارن. پس قدیمی ترین فرش جهان رو این بلوچستان پازیریک تو اینترنت بزنید دارن میارن. عکسش هم من دارم بهت نشون میدم. دو تا قوم آخر از آفریقا میان، از شمال آفریقا دورترین نقطه قرن. کشور لیبی رو داریم، برای ما یک گوزن و یک عرابه رو میارن که دو اسبه هست و کشور حبشه رو واسه در شمال آفریقا برای ما یک قابلمه، یک آج فیل و یک قرنفی کوتاه‌قد آفریقایی رو دارن میارن. فرش پازیریک هم یه لحظه ببینید، این فرش پازیریک هست. ببینید قدیمی‌ترین فرش جهان، فرش 2x2 پشمی که روش نقش سوارکاران پازیریک. آره، فرش پازیریک الان در موزه آرمیتاژ در روسیه نگهداری میشه. پس قدیمی‌ترین فرش جهان رو سیستان بلوچستانی‌ها. خب اگه خسته نشدید من یه 10 دقیقه کار دارم. اگه من خسته شدید نه بزرگوار شما گل می‌فرمایید. چون بچه همراهتونه میگم شاید نه من سوال پرسیدم من دقیقاً 4 بار روی پله تکرار شده اون شیر داره. اما دیگه شما پیش رو نمیدید. یکم دیگه جلوتر که صدامو بشنوید تو دوستان. ببینید اینجا یک کاخ داریم که این کاخ کوچکترین کاخه. یک کاخ خیلی کوچیک که تقریبا 500 متری، دو تا پله زیبا که از دو طرف ردیف بالا پیر شاهزادگان رو هر دو طرف کشیده که تعریف کنان دارن تو این کاخ. خب این کاخ کوچه شیرازه کی دوست داره؟ چه رنگی دوست داره؟ چه اردشیر هست. نوه داریوش بزرگ ساخته. یک کتیبه دوزیخی دو خطی که از بچه اینجا اون موقع گذاشتیم و عمری جندشگری سشی برای مردم هست میمونیم باشه. این کاخ بازم ببینید با تعداد بیشتر نفرات بیشتر تبلیغ کنید و یه عکس مهمش رو فراموش نکنید. عکس هم که اینجا میگیرید پس اینجا مجلس بود. الان ما تو مجلس دیدیم نمایندگان مشورت می‌کنن تصمیم می‌گیرن قانون می‌کنن. اینجا مجلس بوده، شاه و بزرگان تو این جمع می‌شدن هر از راه در مورد مسائل کشور و در مورد جنگ‌هاش هم مشورت می‌کنن. پس اینجا مجلس هخامنشیان، نقش‌ها تکراری است و سربازانی که با نیزه و سپر ایستادن بسیار زیبا و جذاب اینجا نمونه ماده تغییر فصل دقیقاً در اونجا هست. اینجا حسن شکلی در کل تقریباً 26 بار بفرمایید بریم. یه نهایت همون نماد گاو میشه. سوالی داریش بپرسید. گوشواره‌شون، ریششون، دستشون، ناخنشون، استایل ایستادنشون، جزئیاتشون، لباسشون، استایل لباسشون، نوع تراش لباسشون بر اساس لباس اصلی خودشون. توی بچه‌ها یه کاخ داریم. این کاخ حالا امروزه شده موزه هم به خاطر اینکه الان جنگ هست موزه‌های کشور همه تعطیله. اینم بسته است. آره، فقط می‌خوام یه چیزی بهتون نشون بدم. می‌خوام عکس این کاخ رو ببینید بعد توضیحش رو بهتون بدم. این کاخ البته بازسازی شده. یه لحظه حالا بعد چیز می‌کنم. این عکس رو ببینیدش. این عکس رو می‌بینید.
ستون‌ها دروازه‌ها. این عکس اون کاخش تو دوره قاجار گرفته شده، هنوز بازسازی نشده، ستون سقف چوبی نخورده بوده. بعد از این تو دوره رضاشاه 90 سال پیش یه پروفسور آلمانی که اینجا کار میکرد میاد ستون و سقف چوبی رو به سبک هخامنشیان میسازه و روی این کاخ قرار میده. چرا این کار رو میکنه؟ چون تو دوره رضاشاه 30 سال تمام اینجا به واسطه آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها خاک برداری میشد و مرمر میشد. خب وقتی خاک برداری میکردن اشیاء تاریخی زیادی پیدا میشد، جایی نداشتن اینا رو نگه دارن. این رو کردن انبار اشیا و بعد شد موزه هخامنشی. این به این خاطر سقف زده شد. اونجا هر چیزی که میبینید مثل دروازه ها و تاقچه ها، هر چیز سنگی که اونجا میبینید اصل هخامنشی است. بقیه بود. خب زمان هخامنشیان چه استفاده میشد؟ این کاخ رو میگن کاخ خانم‌ها، یعنی همسر خشایار و خانم‌هایی که به صورت مهمان از کشورهای دیگه می‌آمدن تو این کاخ قرار داشتن. محل اقامت خانم‌ها، کاخی که خانم‌ها هستند. میان داخل اینجا کاخ بزرگ داریم، نیم هکتار وسعت این کاخ، 8 تا دروازه ورود و خروج داره. ما از این دروازه اومدیم ببینید دوستان، در این دروازه شاهی رو داریم در حال نبرد با یک شیر نر درشت می‌بینیم. خب شیر نر سلطان جنگل هست، نشانه قدرت هست. اما اینجا شاه خنجری رو توی شکمش زده و اون پیروز شده. چرا اینجا این نقش رو گذاشته؟ دلیل داره. این کاخ گفتیم کاخی است که مخصوص فرماندهان ارتش بوده. حالا شاه این نقش رو اینجا گذاشته که از فرمانده‌ها زرشش میگیره. اگر شما نظامی هستید من از شما قدرتمندترم. شما سپاهتون رو داشته باشید. آره این به این صورت بوده که خب حالا از این دروازه میریم داخل. این پایه ستون‌ها رو ببینید کوتاه است. اگه بشماریم دقیقاً 10 تا میشه 100 تا ستون داره. ما بهش میگیم کاخ 100 ستون می‌خوره. 100 تا ستون می‌خوره، اینا پایه‌هاش هستن که از بین رفته، فقط پایه ها رو ما در این کاخ داریم. اینجا کاخی بود که گفتیم فرماندهان و نظامی ها تو این جمع میشدن تو این کاخ. حالا جشن ها، مراسم، جلسات یا این چیزاش کلا کاربرد نظامی داشته و ما این رو از کجا میتونیم بفهمیم؟ در اون دروازه شمالی بالای دروازه یک شاهی رو میبینید که روی تخت نشسته با عصای شاهی، زیر پای شاه اومده 100 تا سردار رو کشیده با نیزه و سپر. اینا اینجا هم 100 تا ستون داریم، پس هر ستون نماد یک افسر گارد جاویدان و ما از این میتونیم بفهمیم که اینجا گاردی بوده، گارد جاویدان اینجا جلساتشون رو میگفتن. حالا چون گارد جاویدان خیلی برای هخامنشیان مهم بودن، اونجا تو پلکان اینا فرمانده‌هاشون رو کشید، حتی جلوتر از شاهزاده‌ها گذاشت و اینجا هم اومد یک کاخ نیم هکتاری به این بزرگی رو ساختن و به گارد جاویدان دادن که از اینا تشکر بکنن. اینها بودن که 230 سال هخامنشیان رو سر پا نگه داشتن، پس نیاز بود که ازشون تشکر بشه. یه تعداد زیادی تاقچه سنگی هم اطراف داریم که احتمالاً به این صورت الان هم رسمه وقتی مثلا یه رئیس جمهور یا کشوری میره جای دیگه یه چیزی رو به عنوان هدیه برای رئیس جمهور می‌بره. احتمالاً سردارانی که از کشورهای دیگه میرن یه هدایایی رو می‌آوردن که هدایا رو در این تاقچه‌های اطراف اینها می‌چیدن. می‌بینید تاقچه‌های سنگی بزرگا بله به این صورت. خب آرامگاه، یه آرامگاه اونجا داریم دوستان، یه آرامگاه اون آخر داریم از این وسط دروازه میتونید ببینید. دقیقاً. خب هخامنشیان میدونید چون زرتشتی بودن و خاک براشون مقدس بود، جسد مرده ها رو توی خاک نمیذاشتن، در دل کوه و در سنگ دفن میکردن. حالا تراشیدن یه آرامگاه مثل این دوستان خیلی سخت بوده، 10 سال شاید هم 15 سال طول میکشیده. شما حساب کن باید 2000 تن 3000 تن سنگ رو از کوه بتراشن بریزن بیرون، بعد تازه تابوت ها رو بتراشن. به خاطر همین چون کار سختی بود، شاهان هخامنشی به محضی که تاجگذاری می‌کردن دستور می‌دادن به سنگ‌تراشا که اینجا شروع کنن آرامگاه ما رو بتراشن، یعنی زمانی که زنده بودن آرامگاهشون رو می‌تراشیدن، چون کار بسیار سختی بود و خودشون میرفتن اونجا می‌دیدن، سفارش می‌دادن که این کارو بکنید این کارو نکنید. حالا ما 4 تا آرامگاه شبیه اینها تو نقش رستم داریم. آرامگاه داریوش بزرگ، خشایار شاه، اردشیر اول که اینجا هست نقشش و بعد داریوش دوم. این 4 تا تو نقش رستم هست. دو تایی بعد از اینا که میشن شاهان آخر هخامنشی، اردشیر دوم و سوم رو آوردن اینجا دفن کردن. اما اون 4 تا و این 2 تا هر 6 تاش کلا شبیه هم دیگه هستن. بالای بالا نقش شاه رو کشیده. اینجا آرامگاه اردشیر سوم، پس اون شخص که بالا ایستاده خود اردشیر سومه. روبروش اون گوشه یه آتشدان بزرگه که پایه داره و تو شعله‌های آتش هست، آتش مقدس.
بالای سر شاه اون نقش فروهر معروف رو دارید. اینجا بالای این دروازه هم میتونید ببینید. فروهر یا فروهر یا فروهر آفرین دقیقاً. آره حالا این کارش چیه؟ می‌بینید؟ خلاصه می‌تونید حالا نگاه کن ایرانیان باستان که حالا زرتشتی بودن و مذاکرات معتقد بودن که این فروهر یه فرشته مقدس هست که بین شاه و بین خدا اهورامزدا ارتباط برقرار. اینا میگفتن که این فروهر قدرت و تاج و تخت رو از اهورامزدا میگیره به شاه میبخشه. اینجوری کسی نمیتونست بگه ایشون که شاه از قدرت رو به زور گرفته. این میگفت از طریق فروهر به من بخشیده شده، این جایگاه به من بخشیده شده، من واکفیتم و پادشاهی قانونی است. پس این نقش بین شاه و اهورامزدا رو برقرار می‌کرد. و به این صورت حالا آرامگاه به چه صورت؟ شما اگر حوصله‌تون بشه برید بالا، یه اتاق در دل کوه تراشیدن، یه اتاق یه سالن تراشیدن و در اون سالن چند تا تابوت سنگی هست. حالا تعداد تابوت‌ها تو این آرامگاه با اون آرامگاه فرق می‌کنه. چرا؟ این آرامگاه خانوادگی است. هر شاهی با خانواده‌اش داره. حالا یه خانواده شلوغ‌تره، یه خانواده سبک‌تره. اینجا ما بالا اگر برید 4 تا تابوت داریم. اونجا 6 تا تابوت داریم و توی نقش رستم توی آرامگاه داریوش بزرگ ما یه سالن بلند داریم که 9 تا تابوت توش چیده شده. برای خودش و همسرش و فرزندانش. پس تعداد تابوت‌هاشون با هم کم و زیاد فرق می‌کنه. از 4 تا داریم تا 9 تا تابوتی که داره. و این نقش این دروازه هم توضیح بدیم دیگه تمام. این دروازه باز شاهی رو بالا کشیده، زیر تختش 28 تا انسان کوچولو کشیده. اون 28 تا رو تو آرامگاه اگه دقت کنید زیر تخت شاه می‌بینید. بله. اون 28 تا رو اینجا هم کشیده. خب گفتیم یه زمانی مردم نمیدونستن این شاه کیه و اینا کیه، گفتن ایشون جمشید شاه شاهنامه است و اینم خدمتکارهاش و اینم کاخهاش. گفتن اسم اینجا بزنید تخت جمشید و تختگاه جمشید. پس اسم تخت جمشید از این نقش گرفته شد. شاهی که یه عده تختش رو گرفته. ولی بعدها که کتیبه‌های نوکی و اروپایی خوندن این متوجه شدن که با تردیشی هست و اون 28 که زیر تختش هستن خدمتکار نیستن. همون 28 فرمانداری که اونجا با مردم و هدایاشون براتون توضیح دادم. اینجا فقط به صورت نمادی فرماندارها رو زیر تخت شاه کشیده که ما بفهمیم اینا زیر سلطه شاه ایران قرار داشتن، نه اینکه واقعا تخت رو هم کنن، فقط می‌خواد که اینا زیر سلطه ما قرار داشتن. من خستتون دیگه نمی‌کنم دوستان. حالا سلام. بسیار سعی کردم خلاصه و با یه زبون ساده بگم که بچه‌ها استفاده دست شما در نکنه. اگر سوالی خودتون بچه‌ها تو ذهنشون هست من یادم رفته بسیار بگم عالی بود. بپرسید و دیگه من بیشتر وقتتون رو نمی‌گیرم. خوش آمد میگم بهتون. ما واقعا بچه‌های تقصیر همشیر همه مردم ایرانی هستن بختیار ما در خدمتتون بزرگوار. لطف دارید. ما همیشه میگیم خداییش دارم یعنی بختیاری لورا آدمای صاف و ساده و بی‌کلک خداییش ما تفکرمون اینه. بزرگوارید شما. لطف دارید هر جلسه سالم باشید. نظر لطف شما. از این توضیحات هم که من دادم استفاده زحمت کشید. بسیار عالی. زنده باشید. وقت شریفتون رو نمیگیرم. دیگه مزاحم شدم. قربون برم عزیزم. سلامت باشید. لطف دارید. قربون برم. زنده باشید. آقا بسیار عالی بود. خیلی خوشحال شدم. قربانت. قربون شما. زنده باشید. خوش آمدید. من در خدمتتونم. زنده باشید. خوشحال شدم عزیزم. زنده باشید. آره نگاه کن اگه میخوای بری آرامگاه از این دروازه که رفتی بیرون از دروازه رفتی سمت چپ یه پله چوبی میره آرامگاه. اما حالا اگه میبینی بچه‌ها خستن من میگم اول ببرشون اونجا. میاد کافی شاپ. برم کافی شاپ. اصلا آب سردکن هست برای استراحت نمازخونه هست. دستشویی هست. بچه‌ها یه استراحت کوچیک کنه پینه و غذا نظر خودتون. فیض بردید. خیلی لطف سعادت کردید. بچه‌ها خداحافظ. خداحافظ. بریم به سلامت. دست شما در نکنه. بدین کافی شاپ رو بستنی، نوشیدنی، آمیره، هر چیزی بیه. همین تاجیره میشه. مرحوم رضاشاه خدا بیامرزه. خدا می‌بخشه دعا اینا که تاجیر میشه. اینا منم هست. بعد چند چند تا اینه ستون ما سردنی آموزی. چون ما آموزی ولی یک مفصل توضیح دادن مثلا. لطف زحمت کشید. خاصه ببینید تا برای کافی شاپ یه چی بخرید خانم مثلا یا رضوان زنگی دقیقاً این کارو میام بالا یه چپشی فامه چپ فام ایده گرام آقا یه چه خود اومدی گم زیاد اومدی گم اگر اومدی زحمت نکرد خاطر خرج بکنید ما خود رو داره حالا هر چه هر چه خواست رو حساب کنید بدن کافی شاپ سیدا بدیم Ja,
باشه چی با بسته ما فکر می‌کنی؟ یه هر چی نمی‌کنه. اومدی تخت جمشید خوش اومدید زنده باشید شما سینی میتونی بزن بیا بیا کلاش بیا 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 این برو بیا الان میزنه بیا خود بی بستنی نه آه هویز بستنیه تگه شاگین بستنی خود ده نه بستنی خود حتی منه خود دیگه خود بستنی خود دیگه چی خواه؟ با برو نخردم الان ما کونی خیلی گم برسی برای خانم کو سلام کو تو بری پا نه داری برای پا برای تش خیلی مهربونه میبینه به واسه صحبت دیگه برو مثلا اتخاب گفت فلان دام جون مبرا خدا جون دام برو سلام کو تا با چراغ بشید بری برو جون یکی دیگه خاص میگم برو خدا گم برا دکان خانمه داش اومدی که بیدره از قریان سی تو آقای فیل بردار فیل بردار من کسی بردار اوی اون خرده من اگه او خواهم فیلم نخردی بس شما بره بریم برگردیم آنرژیش بابا یک قبل اردشیر سوم و هم من باشه پاس نمونه بسمون برای سیکو اینجا فقط مخصوص کوی دیره کو من چه کوبره بالا برم تختش کن بس کی بس با نه دپای پا بود وای دپای کامرا تو قبل اردشیر سوم بیا بشه خدا باشن چرا بریم خوب چپ یواش آبی بالا دی آلمان بره دی آلمان من اگه چه شهری بیست نیرو ماشاءالله ماشاءالله 1500 سال پیش تا حالا من چی درست شدن دیگه چه ایران نباشن همه من نباش دیدی آرم بختیاری هم مثل بیده دی یا نه مرتبش بالا از بختیاری خیلی قابل خوبه جو چه بحال کبره اینم قبر عمشه ماشاءالله بگید پادشاهی شهلا بیش یه قبر بر راست بید بریم با بوجه بریم بهترین پاک توشی کنیم نه اصلا سردرش که بالاش آلو رو کلم ندید سه چی درست شده نه 1500 سال پیش شما
ما بیار این نراست کرد. بیا دم پیدا کن. من نبوده شور ماشاءالله. هزار ماشاءالله. بچه نراست شده. سی سنگ قدرت. سی سنگ وای دفعه ماموسه سیدم. با احمد یک هر مسی شما دارید چی بید؟ به نظر مثلا حالا چی نراست شده؟ حالا چی نراست؟ کمر چند شده؟ چه فاصله آقا پاک شده رو؟ الان جای سیزی پیاگ استثار تا قمش یه مزار بازن سرپوش شده یه این دسته سین دستش نهایی دونی گون چی؟ سن نوشته چوزا نوشته. یا ببره آخرش؟ نه نیدن نوشته خود سکن روزی چند هزار جردجی بیایو اگه قرار بود هر چه بره هی دست منه یعنی چی؟ یعنی فرسوده بوسه واز بیش. زمانی باز بیخند هموسه چه کنم؟ قبلش کوزه ماشاءالله. ستاره رد نوشا. ستاره رد نوشا. نکنه ده راکی داشته. نده داشته؟ به هر زمان خوش چی داره سکن سرستونش دیگه سرش اینه گایه سکن هیچ بیست چمه شد به خاطری که این سواره بود مرد تیر سواره بود که هم تعادل داشته بود سرستون دیگه معلومه که مرده بود میشود اینوش باباله موسیقی. شو چرا قاعد این شده بیایو. بگو Questo sei già qui. قشنگ از تخت زمشیر می‌بینی بالا اینو خونه بیا نه. بختیاری عزیز حقیقتا این لباس بیشتر من شاید اصلا من هم لایق این لباس نبودم اصخایی کنم خدمتتون ولی به نظر خود میگم این لباس باید همه بار مزوج داشته و بعد بپوشم من هم مزوج دارم حالا اگه موافقی نه خب دارم خود میگم اصلا شاید این لباس مثلا آدم ولی بختیاری رفتش واقعا حالا ما تاریخ مردم و به اسمشون هم با اباحتش موندن و بگانسی ولی خیلی رو باید مزوج به تایید باسکنه خود متاسفانه هست من هم مزوج دارم شاید هم من دایقی فقط مثل این کوهش یواش راست سمیرا از یه تو بی برین کسی الان خواهش کنم نرو روی کاجی دستن Una dua دو داره این سرستونه هست که این سرستونه همون همون سرستونه چیش درسنه این سنگ خرابیلی که همین چیزونه ریش درسنه همون چی گفت ده خروجی که
اینجا فکر کنم شکست نگاه کنید. یا شو دیدم او خوشه. انگلیسی نوشته یه ذره بدونم میخونم ولی کم دونم ترجمه کنم حقیقتش. نوشته سرستون دو عقاب همین نگو. بعد از اینکه کشف شدن یک رنز خاک ببینید از خاک پیدا ببینید تا سرستون رو ببینید او ولی زیاد حقیقتش فقط این خونه کم دونم ترجمه کنم. سرستون یا صحبت توضیح داشتم که گو دفاش گاه رخ انسان همین در ورودی چی گو دونو سپاه مسیح یو چه توضیح دا؟ سرش آرامه تو پایش هم گایه تو بالش هم اقاب هر آقا میشونه یک سوی بلندتر باز بو دیگه خداحافظی کنیم باهاش شاهان مرحبا افتخاری که ما من از این از بلند چی بگیرم؟ کت منطقه رو نداره نه آقا لطف کردید دست شما در نکنه ولی خب خدا شاهده آقا زرن میکنم هیچ بگم زرن میکنم هیچ بگم بیه اگر چسته بی دیگه الان کلن ماسوزی و بیه این مرد خون ماز کنش ماز کنش هم نجات کنش یا خدای بزرگ است و او را مزدا که آن آسمان را آفرید که این زمین را آفرید یا سرمونونه که دو آقابو گسترش می آقابه این پایسترش می آدمه دبارش می آقابه باید شما رو تابوی متونمون اون یک شاو نه یک شو یه همونه بزرگش یک کوچیشش کبیه یه مردم هم ریدی اشکال نداره دست منش اصلا دستشون باید نه اون آدم بالدار بیاره یکم فراهد یا اینا که روزنامه داری چی داری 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 سرباز اینو بپیچم میخوایی بینی خیلی تا بهم بده دیدم آره کردم دست 280 این مدل ها بکنی 180 بینی خیلی این گردن بندی با هم یه گردن این تو هست ایست همون چه فرده باشی پیسنان داری دم دست ما خیلی سید باشه یه آرم این شبه داریم رو کلا نداریم فقط گردن بندی نه آرم دورو هم پس به طرف همینه خیلی؟ ثابته بند چه را بایده بند چه زنجیرها 180 ما چه خبره؟ کارا رنگ ثابته جناب مفهوم هست من کارا بار قیمت قبل قیمت یکیشون خیلی رفت حالا نمینه رو بگم تا این تمردوشی از گم بیده همه همه تو به هم باید بوده کسی داریوش و بزرگترین دیگران تصمیم آلمان گزینه خواهم؟ دارم داره وی کمانی در دست چپ دارد پای چپش را روی سینه دشمنی گذارده که روی زمین افتاده و به علامت التماس دست امیر سه مجسمه رو این همانجا او چیزشون؟ بیدا برید اینان از جمله گردن من نداشت نردیسم؟ هشت کنشید نه استنگ نرداشت کن من با جمعه دکو سنگی خمشی ها رو شیران با سرخوردی همه ای دستانشان از خود بسته و ترابی بر دور گردنشان کشیده شد
فراز سر شورشیان مملکیانی که غربیان آن را به غلط قبول آن ساحل فارس ابداع تشریحات ایرانی بابلی و آرامی دست به کار شدند و سرگرم برای زبان فارسی باستان از هند اروپایی کردن تا نوشته فارسی باستان را در آنجا البته این فضا را استاد سنگفراش از ابتدا آگاهانه سمینار اذیت شد. اذیت رو بیان میرم. سلام. خوش گذشت؟ من نبی یه اتفاقی اومدیه. باش کردی چی؟ نیستم اصلا بلند خیلی ارفان بیا ارفان بیا. هرچی دو سه بار اومدن نگاه کردن در توانه بریم خانم رو از اذیت رو بگیم. بریم. آما بابا پس نه یکی کرده بازار نپوچه خود بگه خود باید بیاری یکم سبب نیست باشه یا خیلی بیا نه تزه بشه برو برو نه نمیسه تشریف بیاری نمیسه ایش هدی کنم نایه من پیاده هم شام آسانسور بریم بریم بله ارفان بیا ارفان بیا دربیشگی نه می پیاده هم بالا می علی بای علی. بریم آسانسور بابا علی بریم آسانسور آله وزاق اسانسور سخته بیچاره ما. یا الله سلام آمی سلام خوبی؟ دیگه نه خوبی؟ سلامت خیلی اذیت میشه نه؟ نه ولی اصلا سلام. خوبه شرمنده. یه بوسه ایشون رو بده اینقدر نه تو ایمانه. حسن از خواست همون مشکل نگوش شاید بعد همون ترسیدم مثلا شاید تو همون گیری بترس از آب همین دیروشی به همون شرده بود. اون چی بگیم دیگه بسیم اون درد سر و زحمت اصلا در این غذا فوق العاده هم درست که هر چقدر دلش خواب رو نشه نوشی جون تو نوشی جون سرتی هم میواد اینو نوشی جون تو شده که بیزه نبری رو باشی شد نه سیلم سیل تو سانه ناره باید پوز کنده میمالتن آرام این صدا خیلی بچه بردم این بچه ما پیش دستی سی میاد